دوستان و علاقمندان ادبیات عامیانه و فولکلور سلام. چند دوبیتی عامیانه و فولکلور را تهیه دیدم که خدمت شما تقدیم می نمایم. قدم‌هایت به روی دیده باشد، قدم‌هایت به روی دیده باشد، نگاهم سوی تو دزدیده باشد. شده افسرده طبعی نازنینت، مباد از من دلت آزرده باشد. به جانت رخت نو پوشیده دیدم، به جانت رخت نو پوشیده دیدم، جواهر دور گردن چیده دیدم. به این زیبایی و ناز و نزاکت، به عمر خود تو را پالیده دیدم. فشار عشقت آید بر سر من، شود سوزنده آتش بستر من. توان و صبر از من می شود سلب، چو بسمل می تپد دل در بر من. مرا دست دعا در صبح و شام است، تو را کم الفتی بر من مدام است. چه تقصیری که بی مهر و وفایی، چه تقصیرم که بی مهر و وفایی. بگو جانم گناه من کدام است. غم عشقت به جانم حمله ور شد، غم عشقت به جانم حمله ور شد. دل افسرده‌ام افسرده تر شد، ز هجری روی مهتابی دو و چار. نمودم ناله مردم با خبر شد. سحرگاهی صدای موتر آمد، خجسته قاصدی از دلبر آمد. نمی گنجد ز شادی جامه بر تن، به من احوال آن سیمین بر آمد. سه روزه رفتی و 30 روز حالا، زمستان رفتی و نوروز حالا. خودت گفتی سر هفته می آیم، شماره کن ببین چند روز حالا. دو چشم در راه و در دارم خدایا، عزیزی در سفر دارم خدایا. به من گوید عزیزت خواهد آمد، خدایا فدای این خبر گردم خدایا. مسلمانان فلک بر من جفا کرد، مرا از یار شیرینم جدا کرد. ندارم طاقتی روزی جدایی، جدایی را نصیبی من خدا کرد. پدر خوبه که مادر نازنینه، برادر میوه روی زمینه. جوانا قدر هم دیگر بدانید، که جای همه کس زیر زمینه. خداوندا دی زنگی عذابم، میان آتش و دریای آبم. خداوندا مرا به سود رسانی، برای همنشینان دل کباب. اگر یادت کنم دردم شود زور، فراموشت کنم چشمم شود کور. تو میدانی نکردم بی وفایی، وفاداری تو هستم تا لب گور. نمازشون قریبی رخ به من کرد، دلم جولان زد و یاد وطن کرد. نمیدانم پدر بود یا برادر، مرا گوشه نشینی هر وطن کرد. از توجه شما ممنون.